درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 399مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. هر هفته بخشی از برجسته ترین اخبار داخل ایران دستچین شده و در اپوزیت کنار هم قرار داده میشه. این هفته برجسته ترین اتفاقی که در ایران رخ داد، کشته شدن یک آخوند برجسته حکومتی به دست محافظ بانک در بابلسر بود. عباسعلی سلیمانی اسبوکلایی یا اسبوکلایی در 2 دوره نماینده مجلس خبرگان و سالها نماینده ولی فقیه در شهرها و استانهای مختلف کشور بوده. اینا رو گفتم تا به میزان برجستگی این آخوند در دستگاه حکومت اسلامی پی برید. این اتفاق سبب شد تا آخوندهای حکومتی به خصوص احساس ناامنی بیشتری داشته باشند. تمام محافظین مسلح اطراف آخوندهای حکومتی حکم بمب ساعتی رو دارن و در هر آن ممکنه که یک آخوند حکومتی دیگر رو به عروج بفرستن. در ضمن روز 9 اردیبهشت ماه، شنبه 9 اردیبهشت ماه، یه ماشین دیگه هم تصادف کرد به 2 آخوند و بعد از اینکه تصادف کرد راننده پیاده شد، یه چند تا خط هم رو سر و صورت یکی از آخوندها انداخت. آخوند کشی یا ضربه زدن به آخوندها داره تو کشور شدت پیدا میکنه. اما اپوزیت این هفته به فراسایی از سخنان برجسته ترین آخوند حکومتی یعنی رهبر فرسودگان در نماز عید فطر، مهمانی نمایندگان کشورهای اسلامی در بیت و سخنرانی روز 15 فروردین همین رهبر فرسودگان برای مسئولین جمهوری اسلامی میپردازد. رهبر فرسودگان بعد از 2 سال غیبت کرونایی نماز عید فطر رو در تهران برگزار کرد بالاخره و خودش هم امامت نماز و سخنرانی قبل نماز رو طبق معمول بر عهده گرفت. اگر چنانچه این 3 قوه با هم به طور کامل همکاری کنند، کارها به هیچ وجه گره نمیخورد، مشکل پیدا نمیکنه. یعنی الان کارها مشکل پیدا میکنه و گره میخوره چون 3 قوه با هم همکاری نمیکنن. بعد 44 سال اینا رو فقط برای ثبت تاریخ گذاشتم تو برنامه. رهبر سرداران قاچاقچی بعد از یه مقدار روزخونی در مورد هماهنگ شدن 3 قوه راجع به ضرورت توجه به حل مسئله های نظام اسلامی به جای پرداختن به حواشی هم گفتش که حواشی رو فقط دشمنا به وجود نمیارن، بعضی وقتا آدم‌های گول خورده نظام به وجود میارن، مثل همین احمدی نژاد دار دستش. شایع شده فائزه رفسنجانی هم در شرف پیوستن و همین دار دسته احمدی نژاد. به هر حال رهبر مدیران اختلاسگر و سرداران شکم گنده اسلام بعد گفت نباید یک دستی و اتحاد جامعه از بین بره. دشمن مایل است که مردم به خاطر عقاید مختلف، سلایق مختلف با هم بجنگند، با هم دعوا کنند. در یک جامعه سلایق مختلف هست، عقاید مختلف. روزه میخونه دیگه، اسید میریزن تو صورت مردم، با ساچمه میزنن چشم مردم رو کور میکنن، آدمای بی سواد و خرافاتی بار میارن میندازن به جون مقیه مردم، بعد میگه عقاید مختلف هست در جامعه. همین هفته گذشته در باغ شازده کرمان بسیجیان تربیت شده در مکتب همین رهبر فرسودگان سر حجاب با مردم درگیر شدن، زدن یه مادر 59 ساله رو کشتن. پس نتیجه میگیریم دشمن خود جمهوری اسلامیه. حجاب مایه تشخص زن است، برخلاف تبلیغات ابلهانه و ظاهر بینانه مادیگرایان مایه اسارت زن نیست، مایه آزادی زن است. در نظام تحت امر ایشون هر کس با همین فکر ابلهانه و مزورانه موافق نباشه دستگیر میشه، کتک میخوره و بعضی وقتا مثل مهسا امینی به قتل میرسه. یک دستگاه و تشکیلات عریض و طویل درست کردن تا صرفاً همین فکر عقب افتاده ضد زن رو به زور تو کشور اجرا کنن. بعد همین آدم میگه دشمن مایل است مردم به خاطر عقاید مختلف با هم بجنگن. فعلا که مردم عملا در خیابونا نشون دادن خودشون خوب میفهمن آزادی یعنی چی و برای به دست آوردنش حاضرن بجنگن. رهبر مداحان و روزخوان‌های غرب آسیا بعد از ظهر همین روز در حسینیه پشت خونه‌ش هم دوباره سخنرانی کرد. اما مهمونای خارجی
نماز عید فطر رو برخی از مسئولین و مجلسگویان ثابت بیت حاضرین اون سخنرانی رو تشکیل میدادن. یکی از اساسی ترین مسائل امروز دنیای اسلام مسئله فلسطین. خوبه یه سری به دنیای اسلام بزنیم ببینیم چه خبره در این دنیای اسلام. پاکستان با 230 میلیون مسلمان متعصب و عموماً فقیر یکی از فقیرترین کشورهای دنیاست. یعنی جوامع رو تشکیل میده. در شمالش افغانستان که رسما افتاده دست یک گروه تروریست که از انجام هیچ جنایتی در راه اسلام کوتاهی نمیکنه. عراق هم که همچنان اوضاع ناآرام و بی‌ثباتی سیاسیش تقریباً به طور هفتگی قربانی میگیره. بمب میترکه و هزار تا اتفاق میفته. سوریه که در 6-7 سال گذشته بیشتر شهرهاش به کلی ویران شده، به علاوه میلیون‌ها آواره و صدها هزار کشته در همین 6-7 سال گذشته. سودان و یمن هم که درگیر جنگ داخلی و خارجی هستند، بنگلادش هم که پذیرای میلیون‌ها پناهنده گرسنه روهینگیایی که البته مسلمان هم هستن شده. این نمایی از جهان اسلامه. اما ولایت مطلقه فقیه معتقده که مهمترین مسئله جهان اسلام فلسطینه. این خودش نشون دهنده ارزش جان و کیفیت زندگی مسلمانان نزد ولایت فقیه. خب البته امروز به حمدالله شاهد افول تدریجی رژیم غاصب هستیم. به همین دلیل فلسطین در رأس مسائل جهان اسلامه، چون داستان فلسطین و اسرائیل مولد جنگ و اختلاف و در نتیجه هرج و مرج در خاورمیانه است. هرج و مرجی که پولهای زیادی روانه جیب انواع و اقسام کمپانی‌ها و شرکت‌های تجاری آمریکایی و اروپایی میکنه. همون افراد و شرکت‌هایی که از این هرج و مرج پول در میارن برای تداوم و بقای این محل درآمد جمهوری اسلامی رو حمایت میکنن تا همچنان فلسطین در رأس مسائل جهان اسلام باقی بمونه. بهشون هم میگن الکی ما فوش بدین، یعنی به کشورهای ما فوش بدین، پرچم کشورمون آتیش بزنین، به سفارت‌های کشورمون حمله کنین و باقی ماجراها که خودتون میدونین تا کسی شک نکنه. رهبر فرسودگان در ادامه دلایل افول اسرائیل رو هم برشمرد که انقدر بی‌پایه بود بهش نمیپردازیم. اتفاقا این هفته اخبار منتشر شده از صدا و سیمای جمهوری اسلامی رو هم به طور سطحی مرور کردم. بد نیست بخشایی از اون رو هم با هم ببینیم. بر اساس گفته سخنگوی کمیسیون اصل 90 مجلس، بانک گردشگری 40 برابر بیشتر از این میزان به اشخاص مرتبط وام داده. بیش از 9 برابر حد مجاز قانونی وام بالای 100 میلیارد تومان رو تاکنون پرداخت کرده و 40 برابر بیش از سقف مجاز تسهیلات به اشخاص مرتبط رو به اشخاص مرتبط پرداخت کرده. این هم یه دزدی چند هزار میلیارد تومانی دیگه که اسمشو میذارن تخلف. جالبه که در هیچ کدوم از این ابر تخلف‌ها هیچ متخلفی معرفی نمیشه. یه جوری میگن بانک گردشگری، انگار بانک گردشگری خودش شخصیت حقیقی داره. دلیل اینکه متخلفی معرفی نمیشه هیچ وقت اینه که تعداد زیادی از مسلمین و مسلمات شاغل در نظام مقدس از این تخلف و تخلف‌ها سهم میبرن. ما بانک ناتراز رو نمیتونیم ادامه بدیم باهاش. بانک‌های ناتراز، من از آقای سروش خواستم 6 ماه بهشون مهلت بده. تا 6 ماه باید مسئله ناترازیشون رو حل کنن. اگر حل نکنن تصمیم دیگه ای ما باید بگیریم تو سیستم بانکی راجبشون. اگر بانکی از 2 سال ناترازه، 3 سال ناترازه. ایشون رئیس کل بانک مرکزی جمهوری اسلامیه. بانک ناتراز یعنی بانکی که حسابهاش با هم نمیخوره. و وقتی یه بانک که صدها بلکه هزاران شعبه داره ناتراز باشه، یعنی صحبت از هزاران میلیارد تومان پول بلا تکلیفه که معلوم نیست چی شده. بانکی که 2-3 سال ناترازه یک دزدی بزرگ رو هر سال داره ماسمالی میکنه و مقامات و مسئولین زیربط هم زیر سبیلی رد میکنن. دلیل اینکه الان رئیس جدید بانک مرکزی دست گذاشته روی این تخلف، اونم بازم بدون ذکر نام متخلفین یا حتی اسم بانک‌ها هم نمیبره، میتونه این باشه که این بار یه سری بانک قراره خالی کنن و از پس دادن سپرده‌های مردم سرباز بزنن. دفعه قبل مؤسسات مالی این بلا رو سر مردم آوردن. بانک مرکزی هم گفت اینا مجوز نداشتن و همینجوری از مردم پول میگرفتن و تو نظام بانکی داشتن کار میکردن، کسی هم کاری به کارشون نداشته.
این دفعه خود بانک‌ها دارن این کارو میکنن و بانک مرکزی خواهد گفت ما گفته بودیم اینا ناترازن. اینجا یک مدرسه در منطقه کم برخوردار شیرازه که دانش آموزانش با سخاوت ایدی‌های خودشون رو برای کمک به دانش آموزان نیازمند اهدا کردن. ما امسال با جمع کردن ایدیامون تونستیم واسه دوستامون وسایل بخریم و بهشون کمک کنیم. توجه کردی؟ فساد و دزدی مسئولین به شدت مسلمان حکومت اسلامی سبب گسترش فقر در جامعه میشه. حکومت اسلامی با تبلیغات رسانه‌ای پدیده فقر و مناطق کم برخوردار رو یک پدیده طبیعی نشون میده و در همین راستا میره یقه دانش آموزان مناطق کم برخوردار، یعنی اون مناطق فقیرنشین رو میگیره که ایدیای خودشون رو بدن به اونایی که از خودشون فقیرترن. اینقدر بیرحمه حکومت اسلامی. به جای اینکه کمتر دزدی کنن یا یه خورده از همون پولای دزدی رو لااقل به فقرا برگردونن، با 1000 دوز و کلک دوباره دستشون میکنن تو جیب همون مردم فقیر که مثلا به فقیرترها کمک کنن. 436,000 یتیمی که نیازمند حمایتند. کوچک بودن، سخت بود، فقط 2 تا بچه بودن. حالا قرار است دنیایشان رنگین شود با دستانی که نوازششان کنند. حتما نباید میلیاردر باشه یا چیز باشه، پولدار باشه که کمک کنه. همین کمک‌های جزئی اندازه درآمدش حالا هر چقدر که هست یه درصدش رو بذاره برای کمک به نیازمند. دست میگیرن از ایتامی که برکت زندگیشان شدند. گداخونه اسلامی درست کردن تو کشور. مردم خودشون برن به بچه یتیما کمک کنن. آخوندهای شکم گنده قوم که هر کدوم یک یا چند تا تجارتخونه عریض و طویل دارن بشینن نگاه کنن. اون موقع هیچ گزارشی از میزان درآمد اون تجارتخونه ها نیست. مثلا نوری همدانی با کدام تجار حکومتی رابطه داره، چقدر سالانه پول در میاره و چقدر کمک میکنه. سرداران شکم گنده اسلام که همگی در کار دلالی و صرافی هستن چقدر کمک میکنن به ایتام. با افتخار میرن گزارش خبری درست میکنن تو بخش خبر، اونم نه توی بخش خبر، تو همه بخش خبر صدا و سیما پخش میکنن که مردم، همونایی که اششون گرونوشونه، به مردم فقیر کمک کنن یا کمک میکنن. عادی سازی فقر در جامعه و اینکه برطرف کردن اینم به عهده خود مردمه، نه به عهده اون کسایی که این وضع به وجود آوردن. با این مقدمه میریم به سراغ دیدار رهبر همین نظام با زیردستانش در روز 15 فروردین، یعنی حدود مثلا 15 روز پیش. این دیدار حدود مثلا 20 روز پیش. این دیدار هم به سبک دیدارهای قبل از کووید برگزار شد. یعنی مسئولین درجه 1 و برجسته حکومت 2 زانو و 4 زانو تنگم روی زمین نشانده شدن تا رهبرشون بره اون بالا از روی صندلی براشون سخنرانی کنه. قبل از اینکه رهبرشون حرفای تکراریشو شروع کنه، رئیس جمهور 3% نظام مقدس که جزء حاضرین بود رفت پشت تریبون تا مثلا گزارشی ارائه بده. توفیقی است برای حقیر و جمع حاضر از مسئولین و علمای بلاد که در ماه مبارک رمضان توفیق زیارت حضرت موسی تابعالی رو داشته باشند. توفیق زیارت حضرت مستطاب، نحوه مجیزگویی در بالاترین سطح نظام اسلامی. اینا هم صرفا برای ثبت تاریخ گذاشتم. اون چه که حضرت مصطفی در مشهد مقدس در تبیین معنای تحول فرمودید، شناخت ضعف‌ها و جبران ضعف‌ها و کاستی‌ها و شناخت قوت‌ها و تقویت این نقاط بود که باید کاملاً با اندیشه تحولی، انگیزه تحولی و اقدامات تحولی همراه باشه. 44 سال پیش تو کشور به اصطلاح انقلاب شد. به زور و ضرب کمیته و چماق و شکنجه و اعدام نظام اسلامی رو به کشور مسلط کردن. در تمام این 40 اندی سال گذشته هر گونه صدای مخالف عملکرد دولت اسلامی رو در نطفه خفه کردن. هر گونه نقدی رو با تهمت و افترا و دستگیری و در نهایت فراری دادن منتقدین پاسخ دادن. حالا بعد از اون 40 اندی سال خودشون، یعنی همینایی که دستگیر و اعدام میکردن، اومدن میگن نیاز به تحوله، اونم فکری و انگیزه‌ای و همه چی، که نام دیگر همون انقلابه. یعنی حکومت اسلامی به چنان بنبستی در اداره کشور خورده که خودش هم فهمیده تنها راه خروج از این بنبست تغییرات ساختاریه.
فقط اینو نمیفهمه هنوز یا نمیخواد بفهمه که برای ایجاد تغییرات ساختاری در نخستین قدم باید تصمیم گیرانی که وضع به اینجا رسوندن تغییر داد. یعنی از صندلی قدرت ورشون داشت یا کشیدشون پایین، که چون همشون به نوعی چسبیدن به این صندلی‌ها و به صورت مادام العمر در این صندلی‌ها نصب شدن، این امر نشدنیه. پس تحول هم در چارچوب نظام اسلامی شعاری بیش نیست مثل بقیه شعاراشون. خداوند متعال توفیق داد مسئله کسری بودجه که از ام المصائب هست در کشور جبران شد با تولید، با افزایش درآمد، نه با استقراض از بانک مرکزی و خلق پول. نگاهی به رشد ارزش دلار در همین یک سال گذشته نشان می‌دهد که اتفاقاً با خلق پول کسری بودجه جبران شده و اگر دلار از 30,000 تومان به 50,000 تومان نرسیده بود هرگز کسری بودجه جبران نمی‌شد. البته دروغگویی مسئولان نظام مقدس تقصیر خودشون نیست، مذهبشون اینجوریه. در دین مبین اسلام خصوصا شاخه شیعه شما مجاز دروغ بگید. ابراهیم رئیسی در ادامه یه مش دروغ دیگه هم سرهم کرد و با چاشنی مجیزگویی اسلامی به صورت گزارش گذشته و برنامه آینده دولت همونجا ارائه داد که حدوداً یه 20 دقیقه طول کشید. بعدش نوبت رسید به سخنران اصلی مراسم. شاید براتون جالب باشه که این دیدار سالانه بر اساس تقویم عربی و هر سال در ماه رمضان برگزار میشه. همه فرماندهان نظامی ارشد و مسئولین درجه 1 حکومتی و مدیران برجسته تجارتخانه‌های حکومتی در این جلسه حضور به هم میرسانند و میشه گفتش که این جلسه یکی از مهمترین جلسات و سخنرانی‌هایی که رهبر فرسودگان به صورت سالانه برگزار میکنه. مطلب اولی که من میخوام عرض بکنم یه مسئله معنوی است، یه تذکری است به خودم و شما، و اون این است که ماه رمضان ماه ذکر است. این مسئله اولیه که همه رئیسای حکومت بحران زده اسلامی در اولین دیدار سالانش با برجسته ترین مسئولین حکومت به ذهنش رسید. مسلمه که از چنین ذهن عقب افتاده یا عقب مانده‌ای انتظار ارائه راه حل منطقی و شدنی نمیتوان داشت. اما همچنان پرداختن به سخنان تصمیمگیر بقیه تصمیمگیران نظام اسلامی ما را با وضعیت خود نظام اسلامی آشناتر میکنه. پس فقط به اون بخش از سخنرانی 1 ساعت و 15 دقیقه رهبر فرسودگان در دیدار سالانه با مسئولان نظام مقدس میپردازیم. یک روزی بود که حالا اکثر شماها که جوان هستید اون روزا رو یادتون نمیاد. مردم مؤمن صاحبان فکر دینی و اسلامی کمترین حرکت اجرایی رو در کشور در اختیار نداشتن، نمیتونستن کار انجام بدن. کار دست طواغیت و تبعه طواغیت بود. بله، در همون روزا که صاحبان فکر اسلامی کمترین حرکت اجرایی رو در کشور در اختیار نداشتن، تراز بانک ها میزون بود. تخلف های میلیارد دلاری در بانک ها نمیشد. اثری از آثار مؤسسات مالی غیر مجاز که کلا سر مردم میذارن نبود. خودروی غیر استاندارد 10 برابر قیمت به مردم غالب نمیشد. به منابع طبیعی کشور دسترسی نمیشد. رودخانه ها و دریاچه ها و تالاب های کشور خشک نمیشد. پول کشور هر سال بی ارزشتر نمیشد و به طور کلی مردم اینقدر زجر نمیکشیدن. یه روز اینجوری خدای متعال اونها رو از این مسندها بیرون انداخت، شما رو گذاشت جای اونها. نکته همینجاست. این خدای متعال که این بلا رو به سر مردم ایران آورد کیه؟ کجاست؟ خدای متعال اینا همونیه که بلندگوی BBC و بقیه رسانه‌های شناخته شده غربی رو بسیج کرد تا از خمینی یه چهره معقول و انقلابی در افکار عمومی بسازن. ژنرال‌های نظامی حکومت گذشته رو گول زد تا اعلام بی‌طرفی کنن، بعدم یکی یکیشون رو به جوخه اعدام سپرد. و خلاصه همه رقیبان همین مدیران اسلامی رو براشون حذف کرد تا اینا قدرت رو به دست بگیرن بدون رقیب. و خلاصه ایران رو به این روز بندازن. دلیل این که
یعنی دلیل این علاقه خدای متعال اینا به اسلام اینه که وطن فروشترین و البته ابله‌ترین موجودات رو میشه از میان پیروان راستین همین آیین پیدا کرد. مسائل متعددی وجود داره، منتها مسئله اقتصاد یه مسئله محوری است. بله، محور همه مشکلات همه نظام‌های حاکم بر کشورهای جهان اقتصاده. در نظام اسلامی که اقتصاد به شدت آلوده به فساده، این مسئله تبدیل به یک توده بدخیم شده که به تمام بخش‌های دیگه نظام هم ریشه دوونده. برای همین رهبر نظام اسلامی میگه مسئله اقتصاد محوری است. در ادامه سخنرانی با نوع نگاه همین رهبره به مسئله اقتصاد بیشتر آشنا میشیم. خب شعار امسال، البته شعارهای سالهای قبلم تا سالهای متعدد عموما اقتصادی بود. دقیقاً یه 10-12 سالی هستش که شعارهای سال اقتصادیه. راهکار رهبر بسیجیان دو عالم در مقابله با مسئله اقتصاد بیشتر از هر چیز متمرکز بر شعاره. کلاً همه کارهای جمهوری اسلامی شعاری و ظاهریه. اثر این شعارها در اقتصاد کشور رو هم میشه در روند بی‌ارزش شدن پول کشور، ناترازی حساب‌های بانک‌ها، میزان تخلفات اقتصادی در جای جای نظام اداری کشور و بیشتر از همه در سفره مردم ارزیابی کرد. مثل بقیه شعارهای جمهوری اسلامی صرفاً فقط یک شعار برای سر صدا درست کردن. اصلا چرا راه دور بریم؟ خود رهبر بسیجیان در ادامه به اثر این شعارها در اقتصاد کشور اشاره کرد. تورم بالا در چند سال پی در پی، این خیلی چیز مهمی است. سالهای متعدد پشت سر هم تورم بالا. خب این روی نظام توزیع درآمدها در کشور اثر می‌گذاره. تورم بالا اونم پی در پی یکی از آثار راه حل‌های شعاری برای اقتصاد بحران زده نظام اسلامی. حالا مثل معلمای امور تربیتی نشسته توضیح واضحات میده، اونم نه برای بچهای مدرسه، برای مسئولین برجسته کشور. در ادامه رهبر مسئولین فاسد نظام اسلامی به کارکرد شعارهای اول سالش اشاره کرد. اینجور نباشه که ما چند صباحی بگیم و حرف بزنیم و توی سردرکا بنویسیم و نمیدونم چیز بکنیم، بعد یواش یواش کهنه بشه، به انزوا کشیده بشه، به حاشیه بره، فراموش بشه. خودش هم میدونه سرنوشت شعاراش چی میشه. اینم نمیگه که اینجوری نشه، فقط داره اشاره میکنه تا بعداً طبق معمول بگه من گفتم اینا نکردن. یعنی یه جورایی مسئولیت از سر خودش باز کنه. نظام اسلامی همچین جاییه. در ادامه رهبر فرسودگان به انواع تکنیک ها برای بی اثر شدن شعارها اشاره کرد. گاهی میبینید یک حرکت خوبی برای مهار تورم شروع شده، قانونش هست، دولت مشغوله داره اجرا میکنه فلان، ناگهان از یه طرفی یه مسببه‌ای از یه گوشه‌ای بلند میشه که تورمزاست. عجب، تا حالا شده یه مسببه‌ای بدون تایید رهبری تصویب شه؟ یا اینجوری بگم، تا حالا شده رهبر فرسودگان با یه مسببه‌ای مخالف باشه و اون به تصویب برسه؟ خب اگه ریگی به کفشت نیست و میبینی اون مسببه تورمزاست، چرا جلوشو نمیگیری؟ زحمتش یه تلفن به محمد باقره. خب اگر بخواهیم این شعار عملیاتی بشه، چند تا الزام وجود دارد که من اینا رو یادداشت کردم و عرض میکنم. اولین الزام این است که دستگاه‌های مختلف به هم کمک کنن. کودکستان نظام اسلامی، بازم توضیح واضحات، انگار بچه‌های 10-12 ساله رو نصیحت میکنه. دستگاه‌های مختلف با هم همکاری کنن. یعنی در حالت معمولی دستگاه‌های نظام اسلامی با هم همکاری نمی‌کنن. این باید بیاد بگه. اگه قراره واقعا چنین چیزی انجام بشه و رهبر فرسودگان قصد ریاکاری نداره، چرا اینو در یه جلسه خصوصی مطرح نمی‌کنه؟ چرا باید بیاد در تریبون عمومی آبروی نظام خودشو ببره که در مسئولین تحت امرش با هم همکاری نمی‌کنن؟ برای اینکه تو ذهن عقب مونده خودش فکر میکنه وقتی میاد اینجا جلوی همه میگه دیگه مسئولیت از سر خودش باز کرده. وقتی این شعاراش هم به نتیجه نرسید میگه من گفتم اینا نکردن. من یه نمونه عرض بکنم
که مال همین حالاست. چند تا از شرکت‌های بزرگ دولتی با آقای رئیس جمهور قول دادن، متعهد شدن که طرح‌های عمرانی مفید برای مردم رو در بخش‌های مختلف کشور اجرا کن. سود کرده شرکت دولتی بزرگی است که اسم نداره، مثل همون متخلفین بانک گردشگری یا همون بانک‌های ناتراز. این شرکت دولتی هم که سود کرده و خوبم سود کرده، نه خودش اسم داره نه مدیرانش که به رئیس جمهور وعده دادن. آقای رئیس جمهور ازشون خواستن، اونها هم متعهد شدن که فلانتر رو عملی کنن. من 2-3 هفته پیش پرسیدم از ایشون که به کجا رسید، چیکار کردن اینها. یه گزارش اونها آوردن به ایشون دادن، ایشون هم نگاه کردیم گزارش رو، دیدیم قانع کننده نیست. توجه کردی؟ نکته اول اینه که اعتراف به بنگاهداری و کاسبی دولت توسط رهبر فرسودگان. دولتی که از پروژه های دولتی سود میبره، یعنی پول میذاره جیبش، اون شرکت دولتی ها، در صورتی که دولت حقوق میگیره از خزانه کشور یا جیب مردم که خدمت کنه، نه سود. یه شرکت دولتی که اسم نداره سود خوبی کرده که معلوم نیست در چه زمینه‌ای بوده اون سوده که کرده یا در کدوم مناقصه دولتی سود خوبی کرده. این شرکت قرار بوده یه پروژه دولتی که اونم معلوم نیست چه پروژه‌ای بوده، حتی در کدوم بخش بوده اون پروژه، انجام بده که الان گزارششون قانع کننده نیست. همینقدر گنگ و نامفهوم گزارشات نظام مقدس. این تازه گزارش خود رهبر فرسودگان در مورد یه اتفاقی که در دولت افتاده است. این همه پنهانکاری فقط یه دلیل میتونه داشته باشه که اونم فساده. فسادی که خود رهبر فرسودگان هم دستش بهش آلوده است که انقدر با احتیاط راجبش حرف میزنه. یکی دیگه از الزامات ثبات در سیاست‌ها و تصمیم‌های اقتصادی است. اینی که در سیاست‌های پولیمون، در سیاست‌های مالیمون هی تغییرات پی در پی بدیم، این خیلی مضر برای کشور. اینم اقرار به بی‌ثباتی در تصمیم گیری‌های اقتصادی کشور، اونم در بالاترین سطح. اینا اعترافات خود رئیس الرؤسای نظام اسلامیه. البته بیش از ایناست که حالا واسه جلسه و اینها اقتضا نمی‌کرده که بنده بیشتر وارد بشم. بله، الزامات یا همون نقص‌های اجرایی نظام اسلامی بسیار بیشتره، به خصوص در زمینه مسئله محوری نظام مقدس. در مسئله اقتصاد چند تا توصیه کلیدی هم هست. در رأس این توصیه‌ها مبارزه با فساد. عرض نکردم دلیل این همه آسمون و ریسمون بافتن فساده؟ وقتی رهبر نظام اسلامی صحبت از مبارزه با فساد میکنه در تریبون عمومی، یعنی فساد وجود داره در نظام اسلامی. و وقتی مبارزه با فساد رو در رأس توصیه‌هاش به مسئولین درجه 1 میذاره، یعنی فساد سر تا پای نظام اسلامی رو برداشته، چیزی نیستش که بشه پنهانش کرد. حالا برای اینکه این فساد گسترده رو ماسمالی کنه، مبارزه با فساد رو در رأس توصیه‌هاش به مسئولین برجسته کشور قرار میده. توصیه‌هایی که داره از تریبون عمومی پخش میشه. یعنی بازم ظاهرسازی و ریاکاری. فساد یک بیماری مصری است، بیماری بسیار خطرناکی است، موجب هلاک جامعه است واقعا. البته باعث هلاک نظامه، نه جامعه. در مورد مصری بودنش هم بستگی به بیماری‌های پیش زمینه‌ایش داره که بر اساس شواهد و قرائن در تمامی مسئولین نظام مقدس این زمینه وجود داره. یه جورایی میشه گفت به همه اون مسئولانی که همین الان 4 زانو 2 زانو رو زمین نشستن از دم تا دم سرایت کرده. اصلا یه طوری شده که اگه فاسد نباشی جایی در نظام اسلامی نخواهی داشت، شغلی بهت نمیرسه. مبارزه با فساد لازم، بدون رودرباسی، بدون ملاحظه بایستی با فساد مبارزه کرد هر جا که هست. بدون رودرباسی و هر جا که هست به نوعی اعتراف به وجود رودرباسی برای مبارزه با فساد در جمهوری اسلامیه که خودش یه جور فساد دیگه است. هر جا که هستم یعنی در یه جایی اصلا سراغ مبارزه با فساد کسی نمیره. مثل همین دفتر بیت و تجارتخونه نوری همدانی و مصباح یزدی و باقی پیرمردای امام به سر.
اساساً چرا باید رو دروایسی بشه برای گرفتن دزد؟ فقط زمانی این اتفاق میفته که دزد آشناست و دستش تو جیب یکی دیگه است. موضوع بعد مسئله انضباط مالی است. انضباط مالی در درجه اول با اصلاح ساختاری بودجه است که اون خودش یه مبحث دیگه در فساد نظام اسلامیه. در مورد اصلاح ساختاری بودجه در برنامه هفته گذشته نشان داده شد که لااقل در 12 سال حرفش زده میشه ولی عملی در کار نیست. یعنی در همین جلسات 2 مرتبه خود رهبر فرسودگان میاد میگه عملی نشده، اقرار میکنه که عملی نشده. اینم اعتراف رهبری به وجود بی‌انضباطی مالی در دستگاه حکومتی تحت امر خودشه. یکی از اهداف مهمی که اعلام کردیم و مکتوب بود و ابلاغ شد اصلاح ساختار بودجه بود که خب تا کنون هنوز به طور کامل انجام نگرفت. عرض نکردم به طور ناقص هم انجام نگرفته. هنوز همون بی‌انضباطی مالی و همون ساختار غیر شفاف فسادآلود در بودجه کشور خودنمایی میکنه. مسئله بعدی که اون هم خیلی مهمه در مسئله اقتصاد، مسئله بهره‌وری است. انسان وقتی نگاه میکنه به این سالهای گذشته میبینه که نه فقط 1/3 رشد با بهره‌وری انجام نگرفت، یعنی بهره‌وری رشد پیدا نکرده و اقتصاد رشد نداده، بلکه بهره‌وری سطحش بسیار بسیار پایینه. رقماش موجوده، حالا به منم دادن، نمیخوام من آمار ارقام بدم اینجا. آره دیگه خیلی آبروریزی میشه. اینم اعتراف بعدی مدیر همه مدیران نظام اسلامی بود. بهره‌وری در نظام تحت امرش به طور آبروریزانه‌ای پایینه، طوری که خودش هم روش نمیشه آمارشو بده. اعتراف بعدی، مدیران دولتی باید مشخص بکنند که عملکردشون و نقششون در زمینه سیاست کلی اقتصاد کشور چیه؟ نامشخص بودن نقش مدیران دولتی و عملکردشون در اقتصاد کشور. به به چه نظامیه واقعا. البته مشخصه همین گرانی و دلالبازی و بیارزش شدن پول کشور نتیجه عملکرد همون مدیران دولتیه که اتفاقاً همگی یه جای مهرم رو پیشونیشون هست و بدون استثناء التزام فکری و روحی و عملی به ولایت فقیه دارن. بدون اجازه شخص رهبر فرسودگان هیچ مدیر برجسته دولتی جابجا نمیشه. اعتراف بعدی، واقعا یکی از گرفتاری‌های کشور ما مسئله آویزان شدن به دلار اقتصاد ما، بخش‌های مختلف اقتصاد ما. اینم از استکبار ستیزی نظام مقدس. اقتصاد آویزان به دلار به اقرار خودش. رهبر فرسودگان در ادامه به چند نقص دیگه هم در نظام اسلامی اشاره کرد و بعد چند تا پیشگویی تکراری کرد، مثل نابودی اسرائیل و افول آمریکا که خود اینا نشانه دیگری از افول عقل خودشو داشت، مخصوصا بعد از برشمردن این همه اشکال در نظام تحت امرش توسط خودش و بعد از اون پیشگویی ها وارد مقوله حجاب شد که همون حرفای تکراری قبلی رو تقریبا تکرار کرد که انقدر پیش پا افتاده و ابتدایی بود واقعا پرداختن به اونها به جز سر بردن حوصله شما حاصلی نخواهد داشت. واقعیت جامعه اینه که مردم از مسئله حجاب عبور کردن و هر کس دوست نداره حجاب رو سرش باشه کار خودشو میکنه و انقدر تعداد این آدما زیاده که نظام مقدس هم کاری از دستش بر نمیاد. به هر حال بعد از حجاب اشاره کوتاهی هم به حضور مردم در انتخابات پیش رو داشت، مثل که آخر امسال قراره انتخابات برگزار کنن که اونم سال 1400 مردم نشون دادن دیگه تره برای انتخابات جمهوری اسلامی خورد نمی‌کنن. اگر انتخابات درست برگزار نشود این ضعف کشور و ضعف ملت رو نشان میده، ضعف دولت رو، در ضعف مسئولین رو، ضعف آحاد مردم رو، ضعف کشور رو نشان میده. نه خیر، همون ضعف دولت و مسئولین رو نشون میده که نشون داده 2 سال پیش. دست و پا میزنه بره پشت ملت و کشور قایم شه. آخرین مسئله رسانه است که مهمه. من بارها درباره رسانه صحبت کردم، بازم عرض میکنم باید سیاه‌نمایی‌های دشمن، تخریب‌های دشمن، توطئه‌ها علیه اقتدار کشور که به وسیله دشمن در فضای مجازی و اینها صورت میگیره باید اینها افشا بشه. خودش الان 1 ساعت رفته بالای منبر از نقص‌ها و اشکالات نظام اسلامی میگه، بازم میگه دشمن. جالبه رسانه‌هایی که اینا بهشون میگن دشمن همشون از صبح تا شب در حال پرت کردن حواس مردم به نفع جمهوری اسلامی هستن.
و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. پروژه هرم آزادی رو جدی بگیرید. اگر هنوز راجع به این پروژه نمیدونین یا چیزی ندیدین، حتما برنامه‌ای که در این زمینه در کانال آپوزیت پخش شده رو نگاه کنید. طرحیه بر اساس خودباوری، خرد جمعی و اراده ملی که میتونه به کنار زدن جمهوری اسلامی بیانجام. طرحیه که به کمک اون میشه جمعیت میلیونی به خیابونا بود. بریم حتما برنامه‌های هرم آزادی رو تماشا کنید و سعی کنید در این پروژه شرکت کنید. شما میتونید شرکت بکنید. این بر اساس این طرح هر فردی میتونه وظیفه خودش رو انجام بده و خیلی هم ساده و کم بی هزینه است. در ضمن کمک رسانی و اپوزیت رو از یاد مبرید. هفته گذشته تعدادی از دوستان وفادار محبت کردند و کمک‌های خودشون رو به اپوزیت رساندن. راههای کمک رسانی هم که روی تصویر می‌بینین. از این دوستان صمیمانه سپاسگزارم. اپوزیت فقط رو کمک‌های شما حساب میکنه و تنها جایی که فاند میده به اپوزیت خود شما هستید. از جای دیگه‌ای چیزی نمیرسه. ممنون هستم که همیشه حمایت کردین و امیدوارم که به این حمایتتون ادامه بدین. به صفحات اجتماعی اپوزیت هم حتما سر بزنید. به نظر میرسه که به نوعی این صفحات شادوبند هستن اصطلاحاً. به هر حال سعی کنید که بیشتر حمایت بکنید از این صفحات تا اینکه 2 مرتبه این برگرده به روند قبلیش. من یه توییتی زدم توی توییتر حدود هفته پیش بود فکر میکنم که 3 ساعت بعد از اینکه من یه توییت زده بودم مثلا 47 نفر فقط توییت من دیده بودن، در صورتی که من 19,000 تا دنبال کننده توی توییتر دارم با تمام این شادوبندها و این خب غیر طبیعی بود. فقط میخوام بگم که یعنی احتیاج به حمایت شما داره. حمایت شما میتونه این شادوبند رو از بین ببره. سپاس از توجهتون و به امید آزادی در همین نزدیکی. تا بعد شب و روزتون خوش و بدرود.